دوستای خوبم سلام. امروز میخوام براتون سبزی کوکو درست کنم. با من همراه باشید. سبزی این غذا شامل سبزی‌های معطر مثل گشنیز، ریحان، ترخون، تره، جعفری و شویده. برای درست کردن این غذا احتیاج داریم به سبزی مخصوص سبزی کوکو، تخم مرغ، سیر، نمک و فلفل، زردچوبه. درست کردن این غذا واقعاً ساده است. برای شروع تخم مرغ‌ها رو به سبزی‌ها اضافه می‌کنیم. نمک، فلفل و زردچوبه رو هم اضافه کنید. سیر رو داخل مواد رنده می‌کنیم. این موادی که من دارم درست می‌کنم برای 4 نفره. اضافه کردن سیر هم دل بخواهیه. اگه از مزه سیر خوشتون نمیاد میتونید اون رو حذفش کنید. حالا همه مواد داخل کاسه رو با هم مخلوط کنید. داخل یه محیطاب روغن بریزید و اجازه بدید تا داغ بشه. بعد از اون مواد کوکو سبزیمون رو داخل محیطاب خوب پهن کنید و اجازه بدید تا زمانی که سرخ بشه. بعد از اینکه یه سمتش سرخ شد، اون رو با کفگیر یا قاشقی که دارید برش بزنید و به 4 قسمت تقسیم کنید تا بتونید اون ورش هم خوب سرخ کنید. در آخر با زرشک، گردو و یا هر چیزی که دوست داشتید میتونید تزیینش کنید. کوکو سبزی خوشمزه شما آماده است. بفرمایید. راستی خوشحال میشم اگه نظراتتون رو برام بنویسید و لایک کنید و کانال منو سابسکرایب کنید و حتما زنگوله پیجم رو فعال کنید.